ببر و پاک علی جان ببر و پاک سر کلوچه الان که ما چکیده یارم سکیده یه تو خورم بزن یه اجاقان من زیر دست بازی سیمونه اون اجاق چارپایه رو بیا شارجه متین ببر با روغن یه چی بنمیشه 150 کلان است
کارگی معمول بازی مختلف واسه برو بریم خلنگی آره به نتیجه برسیم بعد اون لوگوش هم واسه من می‌فرستی من می‌خوام پیج بزنم میاد Şarj.
جمشید سایی کجا جمشیدی کجا یه نزدیکی بندر رو بکنم کرد. داری تو